کمیته ولایت‌های فوق‌العاده تاجیکستان روز 24 آگوست سال 2022 خبر داد که روز 23 آگوست سال روان یک دختر 7 ساله در دهه تاجیکستان جماعت خراسان نویه فرخور در آب غرق شده به هلاکت رسیده است. بنا به معلومات شعبه ولایت‌های فوق‌العاده منطقه کولاب ولایت ختلان، این دخترچه از بی‌نظارتی والدان در کانال غرق شده است. خود همان روز جسد او را 700 متر پایین‌تر از محل حادثه پیدا و به والدانش سپردند. بنا به آمار کمیته ولایت‌های فوق‌العاده طی 7 ماه سال 2022 در کول و دریا و کانال‌های تاجیکستان علاکه 123 نفر از جمله 64 نابالغ سنشان تا 16 غرق شدند. سال گذشته در تاجیکستان 155 نفر از جمله 75 کودک غرق شده بود. کمیته ولایت‌های فوق‌العاده به این دلیل بارها از والدان خواسته است که قاعده‌های بی‌خطری را در لب آب و درون آب قاطعانه رعایت کنند و کودکان خود را یگان لحظه بی‌نظارت نگذارند.